So here's what we're talking about. خب امروز مطلبی داریم که میخوام در موردش صحبت کنیم. So we're beginning a series which looks at the Bible not in any great detail but just showing how it fits together. خب میخوایم یه نگاه اجمالی داشته باشیم به قسمت‌های اولیه کتاب مقدس و ببینیم که این کتاب به چه شکلی شروع شده. And in this study we're going to look at the Bible from the very start up to the point where the children of Israel have gone into the desert of Sinai. خب توی جلسه امروز میخوایم به قسمت‌های خیلی ابتدایی کتاب مقدس نگاهی بندازیم و تا به اونجا برسیم که اینها به سرزمین کنعان یا سرزمین وعده رفتن. So the first 5 books of the Bible are called Torah. خب 5 کتاب اولیه کتاب مقدس تورات نامیده میشه. That's Pedaesh, Kuroj, Lavian, Adad, and Tazni. که این کتاب ها شامل پیدایش، خروج، لاویان، اعداد و تثنیه هستند. And they introduce us to themes that we find throughout the rest of the Bible. خب این یک مقدمه ای رو به ما نشون میدن و معرفی میکنن که این مقدمه متشکل و شالوده کل کتاب مقدسه. So let's look at when it was written. خب اول بیاین نگاهی بندازیم که این کتاب ها کتاب تورات چه زمانی نوشته شد. So if that's where we are now on a time chart. خب اگر به طبق جدولی که میبینید این زمانی باشه که ما در حال درش هستیم. Jesus was born just a little more than 2000 years ago. عیسی مسیح تقریباً یه چیزی بیشتر از 2000 سال پیش به این دنیا آمد. And 2000 years before that was the time of Abraham. و 2000 سال قبل از تولد عیسی مسیح زمان ابراهیم بود. And Abraham's descendants in the end became slaves in Egypt. خب نهایتا نوادگان ابراهیم در مصر به اسارت گرفته شدن و برده شدن. But after they'd been in Egypt for 400 years, they escaped from it. خب بعد از 400 سال اسارت و بردگی توی مصر بالاخره تونستن که از اونجا بیرون برن. And that's Khuruj, the whole book of the Bible about it. و خب در مورد این موضوع در کتاب خروج و جاهای خیلی زیاد دیگه از کتاب مقدس اشاره شده. And for 40 years they wandered in the desert. خب اونها به مدت 40 سال در صحرا ساکن بودن. And then they lived in the land of Canaan. و بعد از اون وارد سرزمین یا زمین‌های کنعان شدن. Which was the land that had been promised to Abraham. همون زمینی که در واقع به ابراهیم از طرف خداوند وعده داده شده بود. And that's the time when the first 5 books of the Bible were written. و در واقع میشه گفت این همون زمانیه که 5 کتاب ابتدایی کتاب مقدس معروف به تورات نوشته شده. So Moses or Moses' scribes wrote Genesis to Numbers. خب موسی و کاتبانش کتاب‌های پیدایش و اعداد و تثنیه رو نوشتند. Tazni is a little bit later, probably just after they had gone into the promised land. که البته تثنیه یک مدت زمانی یک کوچولو بعد از اون زمانی که به سرزمین وعده رفتن نوشته شد. And that will be written by people who had
listened to what Moses said and wrote it down, and they finish it up just after the death of Moses. که البته این کتاب توسط اون کسانی که در زمان حیات موسی به گفته هایشون توجه میکردن و یادداشت میکردن نوشته شده که البته بعد از مرگ موسی بوده. And the themes that go throughout these 5 books, there they are. خب حالا میخوام یه اشاره بکنیم که تو این 5 کتاب چه چیزی به صورت اجمالی به چشم میخوره و به چه چیزایی اشاره شده. So most important from our point of view are the promises that God made to Abraham, to Isaac and to Jacob. خب مهمترین چیزایی که به چشم میخوره و قابل بیان هستن وعده هایی که توسط خداوند به ابراهیم، اسحاق و یعقوب داده شد. And they are important because they're promises that we can become part of as well. خب البته این وعده ها مهم بودن و مهم هستن چون ما میتونیم بخشی از این وعده ها و این پیمان خداوند با اینها باشیم. Another one that would be very important to the Israelites is it explains where Israel came from. و چیز مهم دیگه که توی این کتاب ها وجود داره اینه که توضیح میده که کلاً فرزندان اسرائیل از کجا اومدن و چگونه به وجود اومدن و یک توضیح کامل در مورد نحوه پیدایش ایناست. But it's useful for us as well because it's a family line that goes from Abraham to Jesus. خب البته دونستن این موضوع برای ما اهمیت داره چون این باعث میشه که ما این قضیه‌ای که عیسی مسیح چگونه به ابراهیم ربط پیدا میکنه و اون رو بهتر بفهمیم و درک کنیم. And the third thing is the idea of an agreement between God and mankind. و سومین چیزی که میشه در این کتاب ها اشاره کرد و اهمیت داره قرارداد یا عهدی بین خداوند و این مردم یا همون فرزندان اسرائیل. And it's a special kind of agreement. We call it a covenant. که البته خب این اگریمنت یا این پیمان خیلی مهم بوده چون بخاطر برای تمامی نسل بشر بوده. The important thing about it is that it's a binding agreement between 2 people who are not equal to one another. نکته حائز اهمیتش برای ما اینه که این عهد از طرف خداوند با 2 دسته از مردم بوده که در اون زمان با هم دیگه مساوی نبودن از نظر جایگاه و مقام. And God made an agreement of this kind between himself and people who agree to follow him. و البته این پیمان یا این قرارداد بین خداوند بود و اون دسته از مردمی که قبول کردن که خداوند رو پیروی کنن و مطیع امر خداوند بودن. So if we go to Exodus chapter 2 and verse 24. خب اگر به خروج باب 2 آیه 24 بریم. So this is when Israel are slaves in Egypt and they shout to God, they pray to God for help to be rescued from slavery. میبینید که به اون زمانی اشاره داره که قوم اسرائیل در مصر در اسارت به سر میبردن و از خدا تقاضای رهانیده شدن و آزادی میکردن و بسیار دردمند بودن. So if you could read Exodus chapter 2 and verse 24. Okay. خدا ناله ایشان را شنید
و خدا عهد خود را با ابراهیم، اسحاق و یعقوب به یاد آورد. So God remembers that he has an agreement with the ancestors of the Israelites and he delivers them. خب خداوند وقتی که این ناله و دردمندی و رنجمندی قوم اسرائیل رو که در اسارت به سر می بردن شنید، به یاد عهد خودش با پدران اینها ابراهیم، اسحاق و یعقوب افتاد. And if we look a little bit later on in Exodus, God renews this agreement with the nation of Israel. و اگر دوباره نگاه کنیم در کمی پیشتر از خود خروج میبینیم که خداوند اومد این عهد رو با اینها رینیو یا به صورت مجدد تازه کرد. So if we go to Exodus chapter 19 and verses 5 and 6. خب اگر به خروج باب 19 آیه های 5 یا 6 بریم میتونیم این قضیه رو ببینیم. حال اگر واقعا صدای مرا بشنوید و عهد مرا نگاه دارید، از میان جمیع قومها ملک خاص من خواهید بود، زیرا تمامی زمین از آن من است. شما برای من مملکتی از کاهنان و امتی مقدس خواهید بود. این است آنچه باید به بنی اسرائیل بگویید. ممنون. So God is saying there is this agreement, there are duties that Israel has to keep. خب خداوند داره اینجا اشاره میکنه، میگه که نگه داشتن و بر سر عهدتون بودم در طبق این قراردادی که ما با هم داشتیم وظیفه شماست و همواره باید در حفظ و حراست از این بکوشید. But if they do keep this agreement, then God will look after them. و به اینها میگه که اگر بر سر عهدتون با من باشید و بر حفظ این قراردادی که بین من و شما هست بکوشید و این رو نگه دارید، من میام از شما محافظت میکنم. Well, God did look after them, but in the end they failed to keep the agreement and they ended up scattered throughout the world. خب البته خداوند سر حرفش بود و از اونها تا زمانی که اینها بر سر عهدشون بودن و حفاظت میکردن و ناعهدی نکرده بودن حفاظت کرد و تا به یک زمانی خلاصه شد که اینها نتونستن بر سر عهدشون با خداوند باشن و خداوند اینها رو به حال خودشون رها کرد و اینها به گونه‌ای از قوم‌های مختلف شکست خوردن و در سراسر جهان پخش شدن. And the fourth of the main themes is a place. و خب نکته چهارم قابل اهمیت در این 5 کتاب که میخوام بهشون اشاره بکنم اون جاییه یا اون محلیه که این اتفاقها روی داد. And this is the land of Canaan, which was promised to Abraham. و این محل یا اون سرزمین همون سرزمین کنعان بود که به ابراهیم از جانب خداوند وعده داده شده بود. So could we read Genesis chapter 15? خب یه نگاهی میره میندازیم به پیدایش باب 15. Right, verses 12 to 16. آیه های 12 تا 16. هنگامی که خورشید غروب میکرد ابرام به خوابی عمیق فرو رفت و اینک تاریکی سخت و ترسناکی او را فرو گرفت. آنگاه خداوند به او فرمود یقین بدان که نسل تو در سرزمینی که از ایشان نیست غریب خواهند بود و در آنجا ایشان را بندگی خواهند کرد و آنها 400 سال بر ایشان ستم خواهند کرد. اما من بر آن قوم که ایشان بندگی آنها را خواهند کرد مکافات خواهم رسانید و ایشان پس از آن با اموال فراوان بیرون خواهند آمد. ولی تو به سلامت نزد پدران خیش خواهی رفت و در کهنسالی
نیکو به خاک سپرده خواهی شد. ممنون. So he is promising that Abraham's descendants will live in the land of Canaan. خب در اینجا میتونید ببینید که خداوند داره به ابراهیم میگه که نوادگان تو و نسل‌های بعد از تو در سرزمین وعده ها یا حالا همون سرزمین کنعان ساکن میشن. But they're going to spend 400 years in Egypt before that happens. ولی خب قبل از اونها به مدت 400 سال در مصر به اسارت و بردگی در خواهند اومد. But nevertheless, this is the land that God has promised, and they're going to come back and live in it. ولی خب البته به ابراهیم گفت که بعد از این مدت اونها از این اسارت و بندگی رها خواهند شد و به این زمینی که به تو وعده میدم میان و ساکن میشن. And the interesting thing is that this promise is a big thing in the first 5 books of the Bible. خب نکته حائز اهمیت اینجا اینه که این وعده‌ای که خداوند به ابراهیم داد در 5 کتاب اول کتاب مقدس که تورات نامیده میشه خیلی مهم و ارزشمنده. It always feels slightly strange to me because in all that time the Israelites are hardly in Canaan. They're in the desert coming towards Canaan. خب برای من خودم به شخصه یکم بعض وقتا عجیبه وقتی فکر میکنم که اینا چطوری قرار بود از اون اسارت رهاشن و بیان حالا در اون صحرا ساکن بشن و سالیان متوالی زندگی کنن. So in Genesis, their ancestors go into Egypt and they still haven't got back into Canaan by the end of Deuteronomy. و میبینید که در این کتاب اون جایی که داره به کلن این داستان اسارت اینا اشاره میکنه از خود کتاب‌های اولی که کتاب اولی که پیدایش هست هنوز در مورد اینه و میبینید که تا کتاب تثنیه اینا هنوز از اسارت رها نشدن و به سرزمین وعده بر نگشتن. Right. Anyway, the main let's start again. We start off in Genesis, which tells us about the origins of Israel and of the law. خب دوباره برمیگردیم به پیدایش که مطلب اصلی که پیدایش بهش تمرکز داره و اون رو شرح میده داستان پیدایش زمین و جهان و مرگ. So we start off with Genesis chapter 1 and verse 1 where God creates the heavens and the earth. خب با اولین آیه از اولین باب کتاب پیدایش شروع میکنیم که داره به این اشاره میکنه که خداوند اومد آسمان ها و زمین رو آفرید. So we've got a picture starts off with creation and very quickly sin comes into the world and it spoils it. و اگر به ابتدای این باب اول پیدایش نگاه کنید می‌بینید که در ابتدا داره به نحوه پیدایش آسمان و زمین و جهان اشاره میکنه و رفته رفته به این قضیه میرسه که به چه شکلی گناه وارد زمین شد. So Adam and Eve, the first man and the first woman, are given only one thing they can't do. خب همونطور که میدونید اولین آدم و اولین آدم ها آدم و حوا بودن و اینها اولین کسانی بودن که روی زمین پا گذاشتن و خداوند اینها را آفرید و شروع به زندگی کردن و خداوند البته از اینها تقاضایی داشت. So they're given a rule. They mustn't eat the fruit of one particular tree. خب در واقع
تنها تقاضا یا تنها میشه گفت خواهشی که خداوند از اینا داشت این بود که از میوه درخت خاصی اینا نخورن و از اون دوری کنن. Well, they don't manage to keep that rule. First Eve and then Adam eat the fruit of that tree. که البته نتونستند جلوی خودشون رو بگیرن و متاسفانه اومدن اون میوه رو چیدن و خوردن. Now that isn't a big sin. So that wasn't a big just eating one fruit. It doesn't seem very bad. خب البته شاید عجیب به نظر برسه و حالا ما بگیم که چرا خوردن یه میوه یک گناه خیلی بزرگی از نظر خداوند به حساب می اومده. But what it is it's sort of one pebble on the top of a huge mountain of sin. خب البته دلیل این بوده که این آغازگر یا ابتدا و شروع کننده تلی بزرگ از گناهان بشر بوده و خب خداوند میدونسته که این شاید اولین گناه باشه، یعنی این نافرمانی یک آغازی برای تمام گناهانه. And it shows that mankind is not going to follow God's rules all the time. و خب این نشونگر اونه که گونه بشر یا نسل آدم نمیاد به صورت خوب و اونطور که باید از خداوند و فرامین خداوند پیروی کنه. The result is told us in Genesis chapter 3, and if you could read Genesis 3 verses 17 to 19. خب و خب حالا نتایج این اشتباهی رو که اینا کردن ما در پیدایش باب 3 Badajan, could you repeat that again? Which verses? You could read Genesis chapter 3 verses 17 to 19. که خب نتایج این رو میتونیم در آیه های 17 تا 19 باب 3 پیدایش ببینیم. من میخونم براتون. و به آدم گفت چون سخن زنت را شنیدی و از درختی که تو را امر کردم از آن نخوری خوردی، به سبب تو زمین ملعون شد. در همه روزهای زندگیت با رنج از آن خواهی خورد. برایت خار و خس خواهد رویانی و از گیاهان صحرا خواهی خورد. با عرق جبین نان خواهی خورد تا آن هنگام که به خاک بازگردی که از آن گرفته شدی، چرا که تو خاک هستی و به خاک باز خواهی گشت. آمین. So because of sin, human beings are going to die. خب میتونیم بگیم که این شروعش بود و به خاطر گناه انسان‌ها میمیرن و قابل مرگ هستن. And before they die, they're going to have trouble. They're going to have to work, and life is going to be difficult. که البته قبل از اینکه اینها بمیرن خب طبعا زندگی میکنن و زندگی اینها با مشقت و سختی و رنج خواهد بود و اینها نیازمندن که برای قوت غالب خودشون زحمت و مشقت بکشن. But even before God tells Adam he's going to die, God makes a promise of hope. خب البته خداوند اومد یک راه امیدی رو هم برای اینها گذاشت قبل از اینکه بیاد این رو آدم رو محکوم کنه. And if we read, well, it's in Genesis chapter 3 and verse 15 where God is talking to the snake who originally told Eve that it would be a good idea to eat the fruit. خب که میتونیم در مورد این در آیه 15 همین باب بخونیم که براتون میخونمش. میان تو و زن و میان نسل تو و نسل زن دشمنی میگذارم. او سر تو را خواهد کوبید و تو پاشنه وی را خواهی زد. آمین. No. I find that difficult to cope with in Farsi.
he's saying that he will make the women and the serpent enemies of one another. خب البته حالا یه کمکی ترجمه دقیقش به فارسی شاید سخت و نامفهوم باشه، ولی خب به طور خلاصه اگه بخوام بگم خداوند اومد گفت که میان تو و زن میام دشمنی رو میگذارم، که حالا اشاره به همون مار داشته که البته مار نمادینه. And he's also saying, and that's going to be true of what comes from the woman and what comes from the serpent. که البته داره میگه که خب تو سر او را خواهی کوبید و او پاشنه تو را خواهد زد. And it's a promise of one of the descendants of the woman. که البته خودش میشه گفت یک وعده که یکی از نوادگان زن، and that descendant is Jesus. عیسی مسیحه، یکی از نواده های این زن که قرار بوده حالا سر اون رو بکوبه، سر اون مار که حالا به صورت نمادین هست بکوبه، عیسی مسیح. Yeah. But what comes from the snake, of course, was sin and death. خب البته چیزی که از مار نشأت میگرفته گناه و مرگ بوده. And he says that this descendant of the woman will damage the descendant of the snake's head, but in doing that he will have his heel damaged. که البته داره اشاره میکنه که نوادگان یا یکی از نسل زن میاد نوادگان یا نسل ما که خودش نماد گناه و مرگ هست رو میکوبه و بر این چیره میشه. Well, if your head is crushed, if your head is destroyed, then you die. که البته این حالا کوبیدن اشاره به سر اون داره که خب البته میدونید اگر حالا یه موجودی سرش زده بشه به سر اون بکوبی اون میمیره و مهمترین قسمت حالا بدن هر موجودی سرش. So Jesus is going to destroy sin. خب میتونیم نتیجه بگیریم که عیسی مسیح که یکی از همون نوادگان اون نسل زنه میاد نوادگان یا یکی از اون نوادگان خود مار که گناه و مرگ هست رو غلبه میکنه بهش و بر اون چیره میشه. Well, if you damage your foot, you can get better. I beg your pardon? If your foot is damaged, then it will get well again in the end. Okay. خب البته حالا اگر بخوام نگاه کنیم به فرض مثال حالا هر موجودی اگر به پاش بکوبی یا به قسمت‌های پایینی بدنش بکوبی خب امکان داره که این دوباره خوب بشه و دوباره اون راه بیفته. So we've got the promise he's going to be hurt, but he is going to recover. And of course he did. He died and he rose from the dead. خب و این به گونه‌ای حالا وعده داده شده بود و میتونیم رو به گونه وعده حساب کنیم که عیسی مسیح به پاش کوبیده میشه توسط این مار که حالا همون گناهه، ولی خب از پا نمیفته و شفا پیدا میکنه و دوباره به حالت عادی برمیگرده اگه بخوام به زبان ساده‌تر بگم. So that's a promise which is still important today. خب این وعده که در اون زمان خداوند اومد داد و راه امیدی بود هنوزم که امروزه هست برای ماها مهمه. Anyway, we then get the story of the descendants of Adam and of the flood, and it comes on to the time of Abraham. و در ادامه داستان نوادگان آدم رو داریم و داستان نوح و طوفان بزرگ رو داریم و بعد از اون به ابراهیم میرسیم. Let's go back to this.
So Abraham comes from Ur in the Chaldees. Sorry, Ur in Iraq. خب ابراهیم در شهری، حالا اسم فارسیش من دقیقا نمیدونم ولی خب شاید کاردیس یا کلدیس چیزی شکل این بوده که اون شهر در اون زمان یکی از شهرهای تمدن حالا عراق بوده، به دنیا اومده. And he traveled first of all up to Haran, which is in northern Iraq, or possibly southern Turkey. که البته این خب میاد مهاجرت میکنه به شهر حران که در اون زمان در شمال حالا اون سرزمین عراق بوده و فی‌الحال در جایی در سرزمین ترکیه هست. And he received promises from God, but to receive the promises he has to travel on to the land of Canaan. که در اونجا وعده های خداوند رو دریافت کرد و خداوند به اونجا بهش وعده هایی رو داد، ولی خب همچنان مجبور بود که طبق اون چیزی که خداوند بهش گفته بود که به مهاجرتش ادامه بده و به سرزمین کنعان بره. So he travels on to Canaan. خب به سمت کنعان رفت. And there he wanders from one place to another and lives in a tent. که البته در طی این مسافرتش به سرزمینی از شهر حران تا خود سرزمین کنعان که مدت‌ها حالا توی راه و سفر بود، مجبور بود که حالا از محلی یا حالا کوی به کوی دیگه در چادر زندگی کنه و در چادر به سر. And he receives promises from God. که البته خب وعده هایی از طرف خداوند دریافت کرد. And there's a whole lesson on this in the first principle, so I'm not going to talk about them very much. خب البته این خودش به نیازمند یک کلاس خاص به خودشه که بهش بپردازیم در مورد صحبت کنیم، ولی خب اینجا خواستم حالا یه سربری از این رو بهتون بدم. But Abraham has descendants. خب البته ابراهیم نوادگانی رو داشت. So we start off with Abraham's family. There's Abraham. خب اگه بخوایم به نزدیکترین فامیل یا بستگان ابراهیم بپردازیم و اونها رو نام ببریم. He's got his wife who's called Sarah. اولینشون سارا بود که همسر ابراهیم بود. And they have, Abraham, but not Sarah, has a son called Ishmael. که البته خب ابراهیم فرزندی داشت، البته نه از سارا که نام اون اسماعیل بود. But the son who is promised to both Abraham and Sarah is Yitzhak. که البته فرزندی که از طرف خداوند به هر دوی اونها وعده داده شده بود اسحاق بود. So Ishmael goes away and becomes one of the fathers of the Arab nations. خب البته اسماعیل حالا اومد هجرت کرد و شد یکی از بزرگان و حالا میشه گفت پیامبران امت عرب و نسل عرب. Yitzhak marries Rebecca and they have 2 sons. و در ادامه اسحاق با ربکا ازدواج کرد و دارای 2 فرزند شدن. So there's Isaac and there's Jacob. که اونها دوباره اسحاق و یعقوب بودن. Sorry, Esau and Jacob. عیسی و یعقوب. تصحیح کردن اینجا رو، عیسی و یعقوب. And again, Esau doesn't want to receive the promises. He sells them to Jacob for something very minor, just one meal. که البته خب یه جورایی حالا فرزند برتر عیسی بود و
بهش وعده هایی داده شده بود که اومد اونها رو به راحتی، یعنی حق فرزندی خودش، بزرگی خودش و حالا اون وارث بودن خودش رو به خیلی ارزون به یعقوب فروخت. Jacob is renamed Israel. که البته یعقوب به نام اسرائیل شناخته میشه و اسم اون رو به اسرائیل تغییر داد خداوند. And he has 12 sons and at least one daughter. که البته 12 پسر داشت و حداقل یک دختر. And the 12 sons become the heads of the 12 big families of Israel. که البته این 12 پسر بزرگ یا سرشاخه یا مؤسس 12 قبیله یا قوم اسرائیل شدن. So already Abraham's family is becoming a large family. خب همونطور که میبینید فرزندان و خانواده و نوادگان ابراهیم همینطور رو به بزرگی و وسعت پیدا کردن بود. And the interesting one here is Yosef. حالا در مورد اینها به یوسف میتونیم اشاره کنیم که داستانش جالب بود. And Yosef is Jacob's favorite son. که البته یوسف فرزند مورد علاقه یا به زبون خودمون عزیز دردونه یعقوب بود. But because of that, his brothers don't like him and they sell him into slavery. He becomes a slave in Egypt. خب البته این موضوع به نظر بقیه برادران یوسف زیاد خوشایند نمی اومد و خب همواره به این حسادت میکردن و این باعث شد که حالا طی اتفاقاتی بیان یوسف رو به بردگی بفروشن. And in Egypt, he even ends up in prison. و در نهایت خب به سرزمین مصر برده شد و در اونجا به زندان افکنده شد. But then there's a remarkable change of events and Yusuf becomes the prime minister of Egypt. و خب طی اون حالا بعد از اون داستانی که به زندان میفته اتفاقات خیلی جالب و شگفت انگیزی میفته که همه اونها دست به دست هم میدن و باعث میشن که یوسف شخص خیلی عزیزی بشه و بیاد نخست وزیر وقت مصر بشه در اون زمان. So the Pharaoh and the king of Egypt is in charge, but Yusuf arranges everything for him. البته در اون زمان خب مصر فرعون خودش رو داشته که در اون زمان خب فرعون پادشاه کل مملکت بوده، ولی یوسف به مقداری تولی امر بوده که تمام کارهای پادشاه یا فرعون اون زمان رو خودش انجام میداد و تمام تصمیمات مهم رو خودش میگرفت. And then there is a time when there's no rain and there's no food in Canaan where the Israelites mostly are living. خب طی همون سالها خشکسالی در زمین کنعان اتفاق میفته که دیگه نه بارونی می اومده نه غذایی برای خوردن پیدا می شده و نه گیاهی رشد کرده. And the Israelites come to Egypt for food and Joseph finds them and they stay in Egypt. خب فرزندان اسرائیل مجبور بودن به خاطر اون خشکسالی که توی کنعان بوده به سرزمین همسایه‌شون که مصر بوده برن و اونجا ساکن شن برای نجات دادن خودشون. And so there they are going into Egypt and they stay there. They don't think they're going to stay there very long, but they actually stay there for 400 years. خب اینا مجبور بودن که سرزمین خودشون کنعان رو ترک کنن و به مصر برن که تقریبا به مدت 400 سال اونجا ساکن میشن.
And unfortunately, at some point in that time, they become slaves. ولی خب غیر خوشبختانه یا متاسفانه اونجا اتفاقاتی میفته و باعث میشه که اونها در اونجا برده بشن و به اسارت برده بشن. So let's look at them going down into Egypt. Genesis chapter 47. خب حالا این نگاهی بندازیم به داستان اینها که در پیدایش اومده در باب 47. So and verse 27, I think will do. آیه 27 من خودم براتون میخونمش. پس اسرائیل در سرزمین مصر و در ناحیه جوشن ساکن شدند و املاک در آن به دست آوردند و بسیار بارور و کثیر شدند. So Joshen is up here. Arrow isn't very accurate. It's up here in the north of Egypt. خب این جوشن همون محل یا همون شهری بود که فرزندان اسرائیل در اون ساکن شدن و در اون زمان در شمال مصر موجود بوده. And there we go. That for some reason that block there isn't long enough. It should be down into this white bit here. It's 400 years that they're in Egypt. خب حالا همونطور که میتونید ببینید در واقع حالا به پاره از دلایل که زیاد حالا خیلی معلوم نیستن اینها مجبور میشن که به مدت 400 سالی رو اونجا بمونن. And in Egypt things change. خب تو این مدت توی مصر اتفاقات خیلی زیادی افتاد و خیلی چیزها تغییر کرد. So if we read Exodus chapter 1 verses 8 to 11. خب می‌بینیم نگاهی بندازیم به خروج باب 1 آیه های 8 تا 11. آنگاه پادشاهی تازه در مصر به پا خاست که یوسف را نمیشناخت. او به قوم خود گفت به خود آیید که بنی اسرائیل از ما فزونتر و نیرومندتر گشته‌اند. باید به زیرکی با آنان رفتار کنیم وگرنه از این نیز فزونتر خواهند شد و اگر جنگی درگیرد به دشمنانمان خواهند پیوست و با ما خواهند جنگید و از سرزمین ما خواهند گریخت. پس مصریان سرکارگرانی بیرحم بنی اسرائیل گماشتند تا بر آنان با کار اجباری ستم کنند. بنی اسرائیل شهرهای فیتوم و رمسیس را برای فرعون ساختند تا انبار آذوقه آنها گردد. آمین. So they become slaves and they have to build cities for the king. خب همونطور که میبینید اونها برده شدن و مجبور شدن کار اجباری بکنن و مجبور بودن شهرهایی رو برای اون فرعون وقت اون زمان بسازن. And this is where Moses comes in. و اینجا اون زمانیه که موسی خب روی کار میاد و موسی به قولی شروع به کار میکنه و داستان موسی از اونجا شروع میشه که به چه شکل با اینا رفتار میکنه. So Moses was an Israelite, but he was adopted by one of the princesses in the king's palace in Egypt. خب موسی یک اسرائیلی زاده یا یکی از اون فرزندان اسرائیل بود که در همون بچگی توسط یکی از شاهزاده های موجود در کاخ فرعون اون زمان به بچگی یا حالا به دقیقا نمیدونم بهش چی میگن به اونها پیوست و اونو به بچگی فرزند خوندگی قبول کردن توسط یکی از پرنسسایی که توی کاخ فرعون بود. So Moses grows up in the king's palace, the king's house in Egypt, and becomes an important person.
خب موسی در کاخ فرعون بزرگ شد و در اون زمان به شخصی مهم و صاحب اسم تبدیل شد. But then he has an argument and he kills an Egyptian. خب اتفاقی میفته و حالا بحث و گفتگو، حالا کشمکشی بین موسی و مصری‌ها به وجود میاد که موسی میاد بعضی از این مصری‌ها رو میکشه. And he runs away into the Sinai desert. و خب بعد از این اتفاق مجبور بوده به خاطر جونش فرار کنه و به صحرای سینا میره. And so he ends up somewhere over here. اگر نگاه کنید این همون صحرای سینا یا جایی بوده که موسی بعد از اون اتفاق مجبور بوده به اونجا بگریزه یا فرار کنه. And he marries, and then he is told by God he is going to rescue Israel from Egypt. که اونجا خب ازدواج میکنه و بعداً به اون توسط خداوند گفته میشه که تو باید مأمور بشی و قوم اسرائیل رو از بردگی از دست مصریان نجات بدی و بیرون بیاری. So if we read Exodus chapter 3 verses 7 to 10. خب خروج باب 3 آیه های 7 تا 10 من خودم براتون میخونمش. خداوند گفت من تیره روزی قوم خود را در مصر دیدم و فریاد آنها را از دست کارفرمایان ایشان شنیدم و از رنجشان نیک آگاهم. پس اکنون نزول کردم تا آنان را از چنگ مصریان برهانم و از آن سرزمین به سرزمین خوب و پهناور برآورم، به سرزمینی که شیر و شهد در آن جاری است، یعنی سرزمین کنعانیان، هیتیان، اموریان، فرزیان، هوونیان و یبوسیان. آری حال فریاد بنی اسرائیل به درگاه من رسیده است و ستمی را که مصریان بر ایشان روا می‌دارند دیده‌ام. اکنون بیا تا تو را نزد فرعون بفرستم تا قوم بنی اسرائیل را از مصر بیرون آوری. آمین. So Moses, he's called by God, he's told to take the Israelites and bring them out of Egypt. خب موسی توسط خدا فرا خوانده شد و مأمور این شد که قوم اسرائیل رو از مصر بعد از سالها و قرنها بردگی بیرون بکشه و نجات بده. But the Egyptians don't want to lose their slaves. که البته خب مصری ها نمیخواستن این برده هاشونو که در اون زمان خیلی براشون سودمند بودن و براشون کارهای زیادی انجام میدادن رو از دست بدن. They tell the Israelites that they can't go. به اسرائیلی ها میگن که شما نمیتونید از کشور ما بیرون برید و شما رو ما نمیتونیم از بردگی آزاد کنیم. God sends 10 disasters on Egypt, one after another. So if you don't let Israel go, then there's another disaster coming. خب خداوند به صورت ممتد 10 بلا یا 10 فاجعه رو بر مصری ها فرود آورد و به اونها گفت که اگر هنوزم نخواهید بذارید که قوم اسرائیل از مصر از بردگی خارج بشه، همچنان این بلایاها پشت سر هم اتفاق خواهد افتاد. And the last of those disasters is that all the oldest sons of all the families are going to die. که آخرین بلا از اون 10 بلایا اون بلایی بود که به اونها گفت که اگر نذاری اینها برن بیرون و اینها رو آزاد نکنی تمام
فرزندان و خانواده های مصریان، فرزندان مصریان طعم مرگ رو میچشن و میمیرن. And that happens on the night of Pesach. که البته اون اتفاق در شب عید پسح افتاد. So the Israelites have to do special things. They have to kill a lamb. They're going to eat that lamb and they're going to splash its blood on the door of their house. که البته خداوند به اسرائیلی ها گفت که به بنی اسرائیل گفت که اگر میخواین که این اتفاق برای شما هم نیفته و فرزندانتون کام مرگ رو نچشن، باید برهای قربونی کنید و گوشت اون رو بخورید و خون اون رو به دروازه درهاتون بمالید، دروازه درهای خانه هاتون. And they sit in their house with the lamb they have sacrificed, while outside death travels through the land. که البته به اینها گفت که باید در زمانی که سایه مرگ میخواد بر مصر افکنده بشه، باید در خونه هاتون بمونید در هنگامی که اون گوشت قربانی رو در حالا جلوی خودتون قرار بدین و مرگ توسط این قربانی که شما کردید دامن شما و خانواده فرزندان شما رو فرا نمیگیره. And that becomes a festival that Israel keeps every year to remember how God delivered them from Egypt. که البته تا به الانم که الانه اسرائیلی ها یا حالا بنی اسرائیل یا یهودی ها این اتفاق رو میان خجسته میدارن و هر سال اون رو جشن میگیرن و یادآور میشن که خداوند چجوری اونها رو از دست مرگ نجات داد و مرگ رو به سمت مصری ها و فرزندان اونها هدایت کرد. They don't leave the quick way to Canaan. They go out by a different route. خب البته بعد از این اتفاق که تونستن از اونجا خارج بشن، اینا مستقیما به سرزمین، از اون راهی که قرار بود به سرزمین کنعان برن نتونستن برن و مجبور شدن راه دیگه ای رو انتخاب کنن. And soon the army of Pharaoh starts to chase after them. و به خاطر همین ارتش و نیروهای فرعون اون زمان اومد راه اونها رو شناسایی کرد و اونها رو تعقیب کردن. And they are driven against the sea. So the army of the Egyptians is on this side and the sea is on that side, and it looks as though they're trapped. خب راهشون رو تا اونجا ادامه دادن که به دریا رسیدن و همزمان ارتش فرعون اینها رو تعقیب میکردن تا به اونجایی که اینا به دریا رسیدن و راهی دیگه برای فرار نداشتن، به طوری که در تمام حاشیه ساحل دریا اینها گیر افتاده بودن. And then a miracle happens. که اینجا یک معجزه اتفاق افتاد. So if we read Exodus chapter 14, verses 21-22. خب اگر به خروج باب 14 آیه های 21 و 22 نگاهی بندازیم میتونیم در مورد اون بخونیم. من میخونم براتون اینو. آنگاه موسی دست خود را بر فراز دریا دراز کرد و خداوند تمام آن شب دریا را به واسطه باد شرقی نیرومندی به عقب راند و دریا را خشک ساخت. آبها شکافته شد و بنی اسرائیل به میان دریا بر زمین خشک داخل شدند، در حالی که دیواری از آب در جانب راست و چپ آنها فرا افراشته بود. آمین. So the sea goes back and they can cross over to the other side. خب
دریا عقب نشینی کرد از جانب چپ و راست و در بین این بین این برای اونها مسیری باز شد که بستر و کف دریا بود که دیگه آبی در اونجا وجود نداشت و میتونستن اینها از دریا در امنیت عبور کنند. Well, the Egyptian chariots follow, but the sea comes back and they are destroyed in the sea. که البته ارتش فرعون و نیروهای فرعون خب ناامید نشدن و سعی کردن با عرابه هاشون اینها رو زمانی که داشتن از وسط دریا عبور میکردن تعقیب کنن که همزمان که اینا با عرابه هاشون وارد این مسیر بین دریا شدن دریا بر سر اینها بسته شد و آب بر سر این عرابه رانان اینها فرو ریخت. And the Israelites have escaped from Egypt and they cross the desert to the mountain of God. خب بعد از این اتفاق باعث شد که اونا بتونن از مصر فرار کنن و مسیر خودشون رو تا کوه خداوند ادامه بدن. So that's Mount Sinai and it probably somewhere around here. که همونطور که توی تصویر میبینید اون کوه سینا بود که احتمالاً جایی در همین نزدیکی هایی که با فلش قرمز دارن اشاره میکنن. So traditionally it's supposed to be right down there, but there's nowhere down there that fits the description in the Bible. البته خب به صورت حالا چیزی که کلا از قدیم مال ایام باور داشتن باید در جای دیگه می بوده باشه در اونجایی که اون نقطه قرمز رو میبینید، ولی خب جدیداً به این نتیجه رسیدن که این کوه باید در شرق می بوده باشه. But there are several areas around here that do match the description, and on one of those Israel receives the law from God. البته خب محل‌های یا جاهای زیادی در همون حاشیه شرقی که الان دکتر جان دارن با اون نقطه قرمز نشون میدن می بوده که با گفته های کتاب مقدس مچ هستن و همخوانی دارن و در یکی از اونها بوده که قانون موسی یا شریعت موسی یا همون لوح‌های قانون موسی نوشته شد، توسط اون نوشته شد، از طرف خداوند اون داده شد و اون در اونجا بوده. But that's the study for the next in this series. خب البته حالا بعدا در مورد این قضیه بیشتر میخونیم چون نیازمند مطالعه بیشتریه و اینجا خواستیم یه برگ کوچیکی رو بهش اشاره کنیم، یه اشاره کوچیک بهش داشته باشیم. So let's stop there. Right.